اول ذوب رو انجام دادم، از دستگاه نورد ردش کردم، به دو طرفش حرارت دادم، میذارم خنک بشه، با چکش صافش میکنم. میخوام ونگل گوی درست کنم. طرح رو با اره میبرم، 4 تا دایره بریدم، به هم چسبوندم، دورش رو با سوهان مرتب کردم، حرارت میدم چسباش جداشن، کاملا دو طرفش رو حرارت میدم، میذارمش داخل قالب خوشه، با چکش میزنم تا نیم دایره بشه، دوباره پشت و رو حرارت میدم. برای جوشکاری لازمه که سطح صاف داشته باشیم، پس سنگسابش میکنم، تنه کار رو آماده میکنم، گوی رو جفت و آغشته به تنه کار میکنم و حالا جوشکاری رو انجام میدم. گوی آماده شد، حالا شروع میکنم به سوهان کشی. اول سنباده زب میزنم، بعد سنباده نرم. اینم نتیجهش. برای بنگل نیاز به مقتول دارم، بهش حرارت میدم. برای اینکه بتونم از حدیده ردش کنم نوکش رو تیز میکنم. از حدیده ردش کردم، بهش حرارت میدم، به اندازه سایز دست میبرم. دیگه وقتش گویی ها رو به بنگل جوش بدم. اینجا دارم لحیم رو آماده میکنم برای جوشکاری. اول لحیم رو به بنگل جوش میدم، بعدش با حرارت مناسب گوی رو به بنگل جوش میدم. در مرحله بعد دوباره سنباده زب رو نرم انجام میدم. بعد از پلیس ساچمه آخرین مرحله که انجام دادم پلیشکاری بود. اینم نتیجه کار.